مجاهدین خلق ایران است. صدای مجاهد، صدای خروش خلق، صدای نسل انقلابی مجاهد، صدای انقلاب کبیر ایران است. بازخوانی سرنوشت انقلاب در پیام‌های رهبر مقاومت به مناسبت سالگرد انقلاب ضد سلطنتی مردم ایران. خمینی، این سارق بزرگ انقلاب، مانع از آن شد که بهره آن همه خونهای پاک به مردم ایران برسد. چه میتوان کرد که کار انقلاب بنا به دلایلی که از مجموعه عقب مانده جامعه و تاریخ ما سرچشمه میگیرد و به خصوص به خاطر دیکتاتوری نیم قرنی شاه و پدرش، سرانجام از بد روزگار به دست ارتجاع افتاد؟ همان خمینی که به حق بایستی او را دنباله طبیعی و بسیار خلف اما مسلمان نمای شاه دانست. مسعود رجوی، 23 بهمن 1362. سالگرد سرنگونی دیکتاتوری سلطنتی به دست توانای همه اقشار و طبقات خلق بر شما گرامی باد. یاد انبوه شهیدانان انقلاب، به ویژه شهدای پیشتازی که با تحمل رنج و شکنج فراوان در زندانهای رژیم شاه و یا در نبرد مسلحانه رو در رو جان خود را فدیه رهایی خلق از یوغ استبداد پهلوی نمودند، البته فراموشی ناپذیر است. یاد همه آنهایی که چه به طور فردی یا در رابطه با یک نیروی انقلابی به گفته روح راستین انقلاب آن پدر طالقانی راه مبارزه و جهاد یک خلق علیه دیکتاتوری شاه را گشودند. اگرچه با تأسف باید از آن نمود که دیکتاتوری ولایت فقیه خمینی، این سارق بزرگ انقلاب، مانع از آن شد که بهره آن همه خونهای پاک هرچه زودتر به مردم ایران برسد. از قدیم گفتند که هر کاری را باید به اهلش سپرد، اما چه میتوان کرد که کار انقلاب بنا به دلایلی که از مجموعه عقب ماندگی های پیشین جامعه و تاریخ ما سرچشمه میگیرد و به خصوص به خاطر دیکتاتوری نیم قرنی شاه و پدرش، سرانجام از بد روزگار به دست ارتجاع افتاد و بالاخره خمینی بود که در رأس رهبری انقلاب کمبر زد. همان خمینی نااهل که به حق بایستی او را دنباله طبیعی و ولی عهد بسیار خلف اما مسلمان نمای شاه دانست. از آنجا که آثار زیانبار دیکتاتوری فاسد شاه را حتی خمینی نیز اینجا و آنجا برملا می نمود و از آنجا که همه می دانند تمدن بزرگ شاه همچون وعده های به اصطلاح اسلامی خمینی جز بازی فریب کارانه و مبتذلی با کلمات و الفاظ نبود، پس بگذارید ببینیم او ارثیه فضیحتبار سلف خود شاه را تا به کجا ارتقا داده است. باید گفت ابعاد تاریخی هر آنچه خمینی فی الواقع مرتکب شده است
بسا فراتر از این است که بتوان آن را در این سطور گنجاند، چرا که بهای خیانت به امید و اعتماد یک خلق را با هیچ چیز نمیتوان مقایسه کرد، چرا که تاوان تحقیر ارزش‌ها و مبتذل کردن کلمات و فرهنگی که بشریت خود را از طریق آنها عرضه و بیان می‌دارد به این سادگی و به این زودی‌ها قابل پرداخت نیست. پس آیا با این همه بقایای رژیم شاه که روز قیام خلق را سوگوارند و به تعزیه می‌نشینند موجه نمی‌نمایند؟ همانها که در این روز از هیچ طعنه و ریشخندی در حق انقلاب و مردم و انقلابیون فروگذار نمی کنند و سعی دارند افسوس روزگار شاه را بر سر زبانها بیندازند. خیر، هرگز، زیرا در تحلیل نهایی شاه همان است که به خمینی انجامید، زیرا به خاطر استمرار و گسترش همان سرکوب و دیکتاتوری پیشین دست آخر خمینی محصول همان شاه است. پس باید مستقیماً بر قلب بیماری انقلاب ضد سلطنتی دست گذاشت و در پس ظواهر و نمودها به باطن و ماهیت قضایا راه برد و به علت العلل فجایع امروز دست یافت، و الا در فقدان یک محکم معیار واقعی برای سنجش و به خاطر چنگ نزدن به یک ریسمان استوار برای حقیقت جویی و داوری صحیح، توان تشخیص و راهیابی خود را در بهبوهه فجایع خمینی از دست خواهیم داد و آنگاه اگر هم افسوس دوران شاه را نخوریم در نبرد سرنوشت با خمینی منفعل و ناهوشیار خواهیم ماند. علت العلل همه قضایا چیست؟ جز آن که ارتجاع رهبری انقلاب را به طور تاریخی در بوده و آنگاه به ذبح انقلاب و انقلابیون پرداخت؟ راستی خمینی از کجا و از چه موقع و طی چه جریانی انقلابی شده و صلاحیت هدایت یک انقلاب دموکراتیک را کسب کرده بود؟ پس دیگر از انقلابی که ارتجاع خمینی در رأس رهبری آن قرار گرفته چه انتظاری میتوان داشت؟ اینجاست که میگوییم از اساس نمیشد تضمین آزادی های دموکراتیک، یعنی حل مسئله مرکزی و محوری انقلاب ایران را از رهبری استبدادی خمینی انتظار کشید. یعنی اگر مردم ایران مقدم بر هر چیز دیگر برای آزادی و استقلال انقلاب کرده بودند و اگر شعارهای آزادی و استقلال از یکدیگر انفکاک ناپذیر بوده و مشترکاً بیانگر ارتباطات مطلوب درونی و بیرونی جامعه ما بودند، در این صورت عیب کار نه در انقلاب و قیام خلق بلکه در رهبری نااهل و ناصالح آن بود که هرگز نه به انقلاب و نه به آزادی و نه به حاکمیت ملی و مردمی و نه به طرز عمل دموکراتیک دست جمعی و شورایی اعتقاد نداشت. پس اگرچه در آن ایام تجربه مستقیم و آگاهی سیاسی توده‌های مردم به خاطر خفقان 50 ساله پهلوی کافی نبود، اما هرگز نمیتوان آنها را به خاطر مجاهدت‌ها و اشتیاقشان به آزادی و استقلال و به خاطر قیام برای تحقق این آرمان‌های والا سرزنش نمود. بنابراین هرگاه از ما بپرسند که نتیجه آن همه وجد و شور و شعار و اعتصاب و اعتراض و نتیجه آن همه امید و اعتماد چه شد؟ جواب را بایستی در عمق و اصالت مقاومت در برابر دیکتاتوری و دجالگری خمینی جستجو نمود. هر جوابی غیر از این نه فقط رو به گذشته سیاه شاهنشاهی دارد، بلکه در عمل تنها و تنها خمینی و خمینی زدگی را تقویت می کند. پس تأکید کنیم که آن همه شور و تقلای منجر به سقوط رژیم شاه در سایه بیلان تیر و تار خمینی محف یا کدر و کمرنگ نمی شود، به عکس ذره ذره آن در گنجینه فناناپذیر مقاومت تمام خلق ذخیره شده و پیروزمندی محتوم آن را تضمین می کند. بدون یک چنین سابقه و پشتوانی مقاومت عادلانه امروز ما در سراسر کشور
هرگز این چنین ریشه دار و پایدار نبود و محققاً خمینی آن را تا به امروز ریشه کن کرده بود. دقیقاً در همین نقطه است که در سال روز انقلاب ضد سلطنتی به رغم ضد انقلابیون مغلوب و به رغم بیلان تباهکاری های غیر قابل توصیف خمینی، ما هیچ موضوعیتی برای اندوه و افسوس خلق خود در رابطه با انقلاب و قیام 22 بهمن نمی‌بینیم.